در 2 دهه گذشته میزبانی از ابررویدادها برای مدیران شهری کلانشهرها و حتی خیلی از کشورهای دنیا اهمیت و جایگاه ویژه‌ای داشته. چرا که با مشخص شدن میزبان و ورود سرمایه به این شهرها، مدیران شهری میتونستن توسعه فیزیکی که سالها در نظر داشتن رو در یک بازه زمانی کوتاه مدت و همراه امکانات بیشتر به سرانجام برسونن و تصویر و برندی مناسب از شهرهای خودشون به جامعه جهانی ارائه بدن. اما با تمام شدن این بازی‌ها و گذشت زمان مشخص شد که این توسعه فیزیکی و آثار اون تنها محدود به یک مکان مشخص از شهر و در یک محدوده زمانی خاص میشه. نکته‌ای که ابعاد جدیدی از آثار برگزاری این رویدادها رو مشخص کرد. سلام. در 2 ویدیوی قبلی سعی کردیم تا در رابطه با اهمیت ابررویدادها، تأثیراتی که از خودشون به جا میذارن و تجربه کشورها و شهرهای مختلف صحبت کنیم و نشون دادیم که این ابررویدادها در طول زمان دچار چه تغییراتی شدند و چه پژوهش‌هایی در رابطه با اونها انجام شده. پژوهش‌هایی که نشون دادن ببینید اون جایی که تغییرات شهری به خاطر بازی‌ها از قبل در دل طرح‌های توسعه شهری دیده شده، شما عموماً با آثار مثبتی مواجهید. مثلا ریو دو ژانیرو واقعاً به یک سیستم حمل و نقل اتوبوس که همون BRT هم اتفاقا بهش میگن نیاز داشت و تو طرح‌های توسعه شهریش هم اینو دیده بود. میزبانی بازی‌های بستری براشون به وجود آورد که این توسعه رو ایجاد کنن. هرچند که الان با در واقع به خاطر اینکه این توسعه ادامه پیدا نکرد و خطوط افزایش پیدا نکرد، ظرفیتش پاسخگوی استفاده کننده ها نیست، ولی خب به هر حال داره استفاده میشه. یعنی چیزی نیست که شما بگی ما ساختیم برای ریو دو ژانیرو و تمام شد و قابل استفاده نیست. بنابراین این برمیگرده به توسعه شهری. مثلا الان در پاریس اینها بعد از دهه‌ها تصمیم گرفتن که برای برگزاری المپیک بیان رود سن رو لایروبی کنن، اون در واقع زباله‌ها رو جمع آوری کنن، آب رو تمیز کنن و ورزش‌های آبی رو اونجا برگزار کنن. حتی من شنیدم برای اولین بار میخوان افتتاحیه المپیک رو به جای یک استادیوم در رودخونه برگزار کنن. حالا من رودخانه‌اش نمیدونم، بعد ببینیم چه اتفاقی میفته. اما خب حالا اینجا سواله، این صرفاً یک اقدام موقت است برای برگزاری بازی ها؟ چون همین اتفاق تو ریو دو ژانیرو افتاد. اینا اومدن اون لاگوها یا اون اون دریاچه‌ای که وجود داره رو در جنوب شرقی ریو دو ژانیرو اومدن لاهروبی کردن، بازی ها رو انجام دادن، ولی خب بعد از بازی ها دوباره آروم آروم به همون حالت برگشت، چون طرح بلند مدتی برای استفاده از اون نبوده. یعنی در واقع تک تک این توسعه هایی که شما انجام میدی، حمل و نقل ریلی، فرودگاه، استادیوم ها، خونه سازی هایی که برای ورزشگاه ها انجام میشه، موزه هایی که ساخته میشه، در واقع بازآفرینی فضاهای شهری، دریاچه ها، رودها، اگر اینها هر کدوم به عنوان یک سری حلقه هایی به همدیگه پیوند بخورن و در تعریف اون نقش و جایگاهی که شما برای شهرتون در آینده داشتید نقش ایفا کنن، احتمال داره که شما آثار مثبت بهتری رو ببینید. اما اگر نه، اینها تصمیمات موقتی باشن که قبلا در طرح‌های توسعه شهری دیده نشدند، احتمالاً بعد از بازیان به فراموشی سپرده میشن و اتفاقاً با یک سری مقاومت‌ها از طرف جامعه روبرو میشن. اتفاقاً بعضی از اینها متاسفانه از طرف خود بازی‌ها، خود برگزار کننده ها و کمیته بین‌المللی تحمیل میشه که الان از طرفش مقاومت وجود داره. حالا یه مثال برای شما بزنم. حالا ریو دو ژانیرو رو که گفتیم، توی قطر هم همین اتفاق افتاد. فیفا الان از کشورهای میزبان میخواد که برای برگزاری بازی، حداقل تو 2 دهه اخیر اتفاق افتاده، یک جایی رو تعریف کنن به نام فن فستیوال یا فنزون فکر میکنم بهش میگن، که جاییه که تماشاگرها میان جمع میشن و بیلبورد، در واقع مانیتورهای بزرگ وجود داره، بازی‌ها رو میبینن و جشن میگیرن. یک جوری کامادیفیکیشن فضای شهریه، تجاری سازی فضای شهریه. برندها و اسپانسرها میان، کوکاکولا میاد، نمیدونم آدیداس میاد، اینها میان یک فضای موقتی ایجاد میکنن، اجناسشون و کالاهاشون رو میفروشن، مردم هم میان بازی‌ها رو میبینن و تمام میشه و جمع میشه. یعنی یک هزینه تحمیل میشه،
این فضا ایجاد میشه و بعد از بازی ها هم جمع میشه و میره. اتفاقی در دوحه افتاد خیلی عجیب بود. برای اولین بار بازار مرکزی شهر، بهش میگن سوق واقف، سوق که همون بازار واقف هم که در واقع توقف میاد که فکر کنم محل ایستادن و توقف کردنه، سوق واقف که بازار اصلی قدیمی دوحه هست، جمعیت بیشتری رو از فنزون فیفا گرفت. یعنی توریست ها و گردشگرها راغب بودن به اون فضایی برن که از قبل وجود داشت. در واقع رستوران ها، کافه ها و بیزینس های محلی اونجا وجود داشت، مردم محلی حضور داشتن، هیچ کنترلی برای ورود و خروج نبود. در واقع میخوام بگم یه مقاومتی از سمت گردشگرها و حتی رسانه های مستقل وجود داره که خیلی به اون سازه های موقت با نگاه مثبتی نگاه نمیکنن. پاریس الان اومده این قضیه رو میخواد جبران کنه. اینکه دارم میگم این اثرات اتفاق افتاده، مثلا گفته ما میخوایم یک سری سازه های موقتی در دل همون شهر بسازیم، یعنی که خیلی کم هزینه‌ان و تبدیل به فیل‌های سفید بزرگی نمیشن و بعد از بازی ها هم جمع میشن. مثلا ما میخوایم مسابقات والیبال ساحلی رو در کنار برج ایفل برگزار کنیم، اونجا ماسه هست، شن هست، یا ما حالا مثلا اونقدر که لازمه به استاندارد میرسونیم، بازی ها رو برگزار میکنیم، خیلی هم هزینه بر نیست، سازه های موقتی هم استفاده میکنیم مثل کانتینرها که بعدا میشه ازشون استفاده کرد در جاهای دیگه و بعدم جمع میکنیم. یعنی قرار نیست یک هزینه گزافی تحمیل بشه به شهر خارج از اون فرایند توسعه شهری. پاریس تو فرایندهای توسعه شهریش، حالا حتی اگر نگیم مکتوب، از نظر ذهنی این نگاه همیشه داشته که میزبانی بازی ها رو بگیره و این شهردارشون هم داشته. اولا که چندین دوره درخواست میزبانی داده بودن و نهایتا برای 2024 انتخاب شدن و چون در 1924 هم میزبان بازی ها بودن، این انتظار میرفت که در 100مین سالگرد این میزبانی دوباره میزبانی رو بگیرن. میخوام بگم این ذهنیت رو داشتن و از سال 2015-16 حالا این شهردار خانومی هم که اومد که خیلی ایده های جذاب و خوبی داشت برای افوردبل هاوزینگ، برای در واقع مسکن قابل استطاعت و پیاده راهسازی، آرام آرام پاریس رو تغییر داد به سمت یک شهر همگیر، فراگیر، اینکلوسیو که همه اقشار جامعه بتونن بیان استفاده کنن با کمترین تحمیل هزینه. ولی بازم همچنان شما تو خبرها میبینید که یک سری مقاومت تو برخی محلات در برابر ساخت و سازها وجود داره. بنابراین در پاسخ به سوال شما، تا اونجایی که این تغییرات در دل طرح‌های توسعه شهری دیده شده، انتظار این که آثار مثبتی داشته باشن بیشتره. اونجایی که میزبانی یک جورهایی هبه شده به یک شهر یا کشور و اساساً اینها نه آمادگیشو داشتن، نه از منظر توسعه شهری فکر میکردن که این میزبانی میتونه نقش رو ایفا کنه، به مشکلات عظیمی خوردن. طرح‌های توسعه شهری هم که من میگم لزوما فقط ابعاد فیزیکی نیست، ابعاد توسعه اقتصادی است، ابعاد اجتماعی است. اگر شما هیچ ایده‌ای برای ایجاد مسکن برای کم درآمدها نداشته باشی، با میزبانی بازی‌ها به مشکل می‌خوری. یعنی این موضوع صرفاً توسعه شهری نیست، موضوع اجتماعی اقتصادیه. اگر شما هیچ در واقع بستری رو از قبل مهیا نکردی برای اینکه گروه‌های مختلف اجتماعی، دخترها، خانوم‌ها و حالا سایر گروه‌ها بتونن بیان از فضا استفاده کنن، شما با مشکل مواجه خواهی شد. همچنان که این فشار مثلا روی قطر بود که باید حتما پذیرای گروه‌های مختلف اجتماعی باشه، حالا جنسیتی و درآمدی و غیره. آمریکا به نوع دیگه‌ای با این مواجهه، به خاطر اون سگریگیشن یا جدایگزینی بین سیاه و سفیدها و محلات، اینکه آیا همیشه همه میتوانن از این استفاده کنن. یعنی وقتی از توسعه شهری و طرح‌ها صحبت میکنم، لزوما منظورم بحث‌های فیزیکی نیست، ابعاد اقتصادی و اجتماعیش هم موثره. اگر به این تن ندن، تبعات منفی داره، همونطور که در قطر و ریو دو ژانیرو دیدیم. اما تبعات مثبتش اینه که جامعه جهانی آگاه میشه از این اتفاقات و ممکنه فشارهایی رو بیاره که در دراز مدت آثار مثبتی داشته باشه. حالا ما خواهیم دید آیا فضای شهری در مثلا دوحه در قطر به عنوان اولین کشور مسلمان و عرب که میزبانی یک ابر رویداد رو گرفت، آیا این فضای شهری به تبع میزبانی بازی‌ها بازتر خواهد شد
و افراد و گروه‌های مختلفی خواهند توانست از فضاهای شهری یک کشور اسلامی استفاده کنند، یا خیر این گشایشی که ایجاد شد صرفا محدود به بازی‌ها بود و بعداً دوباره برمیگردن به دوران قبلشون. بنابراین این آمادگی ذهنی که دارم میگم در همه این جنبه هاست، هم اجتماعی، هم اقتصادی و هم فیزیکی. اما فراتر از بحث توسعه فیزیکی که این ابررویدادها به همراه دارند و میشه از اون به عنوان یک کاتالیزور برای توسعه شهری استفاده کرد، باید این نکته رو هم در نظر داشته باشیم که اون چه که ما به عنوان میراث شهری این ابررویدادها ازش یاد میکنیم صرفاً فیزیکی و کالبدی نیست و مسائل اجتماعی رو هم در بر میگیره و تأثیر زیادی بر جنبه‌های اجتماعی جوامع شهری که میزبان این ابررویدادها هستن میذاره. مسئله‌ای که باعث میشه تا مفهوم میراث شهری به دو دسته میراث شهری ملموس و میراث شهری غیر ملموس تقسیم بشه. دقیقاً همینطوره. یعنی اتفاقاً بعضی از نظریه پردازان حوزه میراث شهری این میراث رو دقیقاً به همین دو دسته که شما گفتین تقسیم کردن، یعنی tangible and intangible، یعنی ملموس و غیر ملموس. یعنی ما یک سری میراث داریم که ملموسه، یعنی شما میگی که من انقدر هزینه کردم برای توسعه فرودگاه یا توسعه خطوط BRT، هزینه مشخصه و در دراز مدت انقدرم درآمد برام داشته، حالا اگه یک شرکت خصوصی وارد بشه یا حالا توریسم و غیره، تا یک حدودی میشه اینها رو به صورت ملموس ارزیابی کرد. یا مثلا شما یک سری اقامتگاه‌هایی رو برای ورزشکارها میسازی، خب بعدا میتونی ببینی آیا از این اقامتگاه‌ها استفاده کردی که برای مردم مسکن ایجاد بشه، برای گروه‌های کم درآمدی یا نه. اینها ملموسه. همونطور که شما فرمودین یک جنبه‌ای از میراث شهری کاملا غیر ملموسه و این رو فقط اون جامعه‌ای که داره در اونجا زندگی میکنه متوجه میشه، اون هم در بلند مدت. ببین مثلا شما حالا قطر اتفاقا خیلی، چون خیلی هم نزدیک هست از نظر جغرافیایی به ایران و خب از نظر یک سری حالا اصول و قواعد حاکم بر فضاهای شهری و کنترلی که بر فضای شهری هست تقریبا مشابه ایران هست، این برای ما خیلی ملموس تره. خب شما میدونید دوحه و قطر سالهاست که داره تلاش میکنه که خودش رو به عنوان رقیب دبی مطرح کنه. یه فرودگاهی احداث کردن و حالا میزبانی رو گرفتن و جذب کمپانی ها و غیره. اما برخلاف دبی، اگر شما به دو تا شهر سفر کنی متوجه میشی که جامعه‌ای که داره اونجا زندگی میکنه نظر ذهنی اون پذیرای اون تغییرات هنوز نیست. همونطور که گفتم اولا کمتر از 20% جمعیت قطر قطری هستن، بقیه همه مهاجرن. بخش عمده از این مهاجرین مردهای مجردن. یعنی شما وقتی که هرم سنی و جنسی قطر رو نگاه میکنی به طرز عجیبی بخش مردانش بزرگتر از بخش زنانشه و بعد این یک جامعه به شدت در واقع مسلمان محافظه کار با تفسیر خودشون از اسلام هست. یعنی شما محله هایی رو در قطر داری که به صورت حالا نوشته یا نانوشته اجازه نمیدن این کارگرهای مجرد اونجا زندگی کنن. یعنی شما یک سری جدایی گزینی بر مبنای وضعیت تعهل دارید، یک چیز جدیدیه. یعنی ما همیشه مثلا سگریگیشن یا جدایی سازی بر مبنای نژاد مثلا تو آمریکا داشتیم یا بر مبنای درآمد داشتیم همه جا. شما تو قطر با یک نوع جدایی گزینی بر مبنای وضعیت تعهل مواجهید. مثلا چیز عجیبیه. میخوام بگم این جامعه یا حتی یک سری کدهای لباس داره، قطر داشته همیشه، حالا برای خانوم ها که به صورت واضح، حتی برای آقایون، یعنی استفاده از شلوارک در مثلا پاساژ ها و غیره. یعنی استفاده از فضای شهری در قطر به نوعی کدگذاری شده بوده همیشه، برخلاف دبی. پس هر چقدر که از جنبه اقتصادی، هر چقدر که از جنبه ساخت و سازهای حالا از فرودگاه و حمل و نقل بگیرید تا استادیوم ها و غیره سعی کرده خودش رو به عنوان رقیب دبی مطرح کنه، از جنبه‌های فرهنگی اجتماعی حالا بنا به دلایل تاریخی به شدت متفاوته. واقعا چون اطلاعات هم در قطر شفاف نیست، هیچ جواب روشنی برای این وجود نداره که آیا برگزاری بازی‌ها یک تهدیدی بود از نظر اجتماعی فرهنگی برای اون قدرت حاکم اسلامی در قطر
تهدیدی برای اون ارزش هایی که اونها بهش باور داشتن، یا نه اتفاقا یک فرصتی بود برای اون قدرت حاکم که اون جامعه مذهبی قطر رو و اون جامعه عرب قطر رو آماده کنه برای پذیرش نوع دیگری از سبک زندگی. من بیشتر از 20 روز تو دوحه بودم در حین برگزاری بازی ها. شما به طور واضح انعطاف میدیدی از سیاستگزاران قطری در زمینه نحوه استفاده از فضا، یعنی هم از نوع پوشش خانم ها و آقایان، هم از نوع استفاده از فضا، جمع شدن ها، تشویق کردن ها و غیره، و به حال نوعی که اینها حرکت میکردن در فضاهای شهری. مشخص بود که وضعیت عادی نیست نسبت به قبل از برگزاری بازی ها. اتفاق خیلی منفی هم اتفاق نیفتاد، یعنی جامعه سنتی قطر، حالا چه در بازارها چه در نقاط مسکونی، اتفاقا با خیلی نگاه مثبتی به این نگاه می‌کردن. آیا این نشان دهنده گشایش های فرهنگی اجتماعی برای زنها، برای دگرباشها، برای افراد مختلف جامعه است، گروه های مختلف جامعه است؟ این اون میراث ناملموسیه که نمیدونیم، باید زمان بگذره و ببینیم که آیا حکومت قطر این از دستش در رفته و حالا دوباره وضعیت به حالت قبل برمیگردونه، یا نه اتفاقا خواسته از این فرصت استفاده کنه تا نه تنها از جنبه اقتصادی و توسعه فیزیکی، بلکه از جنبه‌های فرهنگی اجتماعی هم درها رو باز کنه و خودش رو بیشتر شبیه دبی بکنه. این اون جنبه ناملموسش هست که باید دید که فرصت خواهد بود یا تهدید و چه اتفاقاتی در آینده میفته. ولی حتما در زمینه تسخیر فضای شهری یک اتفاق بزرگی در قطر افتاد. برای اولین بار یک کشور اسلامی، یک کشور عرب و یک کشور در غرب آسیا و شمال آفریقا میزبان یک رویداد ورزشی شد. برای اولین بار در طول تاریخ ما استکاک، یعنی در واقع تماس بین چند صد هزار نفر، شاید بیش از 1 میلیون گردشگر اروپایی و آمریکایی و جامعه مسلمان رو در یک بازی زمانی محدود و یک فضای جغرافیایی شهری محدود داشتیم و خب حالا باید زمان بگذره تا ببینیم در بلند مدت این چه آثاری رو خواهد داشت. اگر آثار این مثبت باشه، یعنی فضای شهری رو و فرصت استفاده از فضای شهری رو برای گروه‌های بیشتری از جامعه ایجاد کنه و باز کنه، میشه امید داشت که برگزاری رویدادها، حالا شاید در مقیاس‌های کوچکتر، در سایر کشورهایی که در واقع استفاده از فضا در اونها محدود هست، این بستر رو ایجاد کنه که گروه‌های مختلف بیان و استفاده کنن از فضا. اون چه که ما تا اینجا به بررسی اون پرداختیم، اهمیت تأثیر ابر رویدادهایی مثل جام جهانی و المپیک بر شهرها و ساختار اونها بود و نشون دادیم که تأثیرات به جا مونده از برگزاری این ابر رویدادها، چه کالبدی و چه اجتماعی، الزاماً نه تماماً مثبت و نه تماماً منفی. اگر با نگاهی درست به این رویدادها توجه بشه، میتونه تأثیر مثبت بلند مدتی رو هم به همراه داشته باشه. نکته‌ای که میتونه درس مهمی برای کلان شهرهای درون کشور باشه تا با نگاه به تجربه شهرهای مختلف دنیا بتونن در هنگام برگزاری رویدادها از آثار منفی اون کم کنن و به جنبه‌های مثبت اون اضافه کنن. ببینید، ما برای اینکه ایران بتونه میزبانی یک ابررویداد حالا ورزشی که موضوع بحثمون بود رو بر عهده بگیره و ازش منفعت هم ببره، یعنی براش آورده مثبت در حوزه‌های مختلف داشته باشه، باید یک سری از متغیرها رو در نظر بگیریم. واقعیت اینه که این اتفاق در حال حاضر ایده خوبی برای کشور نیست. شاید قبلا بوده، ما در دهه 50 شمسی میزبان بازی‌های آسیایی بودیم و حتی اتفاقا جالب بدونید که از جنبه بین‌المللی هم این میزبانی بازی‌ها خیلی آثار مثبتی داشت اون زمان. حالا البته مقاومت‌هایی هم وجود داشت، یعنی اون ایده‌ای که برگزاری بازی‌ها باید یک بستری برای دوستی بین کشورها به وجود بیاد، از طریق ایران اتفاق افتاد، چون که مثلا کشور چین که همیشه دوشادوش آمریکا
مهمترین کشور تو المپیک بوده در زمینه مدال ها، برای مدت ها تو بازی های بین المللی شرکت نمی‌کرد، چون کشورها تایوان رو دعوت می‌کردن. خب چین و تایوان هم اون تنش ها رو داشتن و بعد چین حاضر نمی‌شد و بعد ایران اینجا مداخله کرد و بعد چین دعوت شد و در واقع استارت حضور چین در رویدادهای ورزشی در بازی آسیای تهران اتفاق افتاد. و بعد خب به خاطر اینکه فکر می‌کردن سیاستگزار اون دوره که حالا احتمالاً آثار برگزاری بازی‌ها مثبت بوده، درخواست میزبانی برای المپیک 1984 و جام جهانی 90 هم به صورت ایده مطرح شد. اون موقع یک نوع دیگری از نگاه در کشور حاکم بود برای جهانی سازی شهر تهران و رقابتی بودن شهر تهران با کشورها و شهرهای دیگه. الان درست یا غلط اساساً این نگاه وجود نداره. یعنی ما هدف گذاری نداریم که به عنوان یک گلوبال سیتی، به عنوان یک شهر جهانی وارد رقابت با مثلا دبی بشیم. یعنی اساساً این هدف گذاری نیست، یعنی این به عنوان یک ارزش دیده نمیشه. پس این نگاه حکمرانی. اگر که شما قرار نیست نقشی رو ایفا کنی در این بازار جهانی و رقابت کنی، خب برگزاری یک همچین رویدادی هم خیلی محلی از اعراب نداره. از منظر اقتصادی به همین ترتیب، یعنی به هر حال شما ناچاری برای برگزاری رویدادها، ناچاری یعنی این گزینه نیست، حتما باید با اسپانسرهای بازی‌ها همکاری خیلی نزدیکی داشته باشید. یعنی اونها باید دفاتری داشته باشن، حتما خواسته هایی دارن و به هر حال کمک‌هایی هم میکنن و این رابطه دو سویه است. خب الان ما مشکل نقل و انتقالات بانکی داریم، مشکل حضور این کمپانی ها و هدکوارتر هاشون، اون دفاتر مرکزشون تو کشور رو داریم. خب این خودش محدودیتی که اساسا اجازه نمیده که وارد این فضا بشه. و بعد ما بحث توسعه های فیزیکی شهر رو داریم. ما یک سری فضاها برای اقامت داریم تو شهر تهران، یک سری فضاها برای برگزاری بازی‌ها داریم، ولی اینا به قدری فرسوده‌اند و به قدری بهشون توجه نشده در طرح‌هامون که اساساً هیچ چشم‌اندازی وجود نداره که این توانایی داشته باشن بتونن میزبانی به عهده بگیرن و ممکنه یک هزینه به شدت عجیبی رو تحمیل کنن که این تحمیل هزینه خودش یک به نوعی مقاومت اجتماعی رو رقم بزنه. یعنی برای مردم هم هیچ اولویتی در این نباشه که این هزینه انجام بشه به امید اینکه بخواهد آورده اقتصادی داشته باشه. بنابراین ما از جنبه حکمرانی و هدف گذاری های کلان کشور، از جنبه توسعه فیزیکی و از جنبه اقتصادی و مراودات محدودیت داریم و از همه مهمتر شاید از جنبه اجتماعی. یعنی ما ابتدا باید به این جنبندی برسیم که آیا همه گروه‌های جامعه حق دارن از فضاهای شهری استفاده کنن به صورت امن و به صورت آزاد یا خیر، که خب خود این پروسه زمانبری هست. ممکنه رویدادهایی، من دارم بهش فکر میکنم این روزها بعد از تجربه قطر، ممکنه رویدادهای در مقیاس کوچکتر، حتی کوچکتر از بازی‌های آسیایی، مثل فرض کنید جام ملت‌های آسیا، یعنی یک مسابقاتی که فقط در یک رشته متمرکز باشه، فرض کنید فوتبال یا والیبال، و تو چند تا شهر اتفاق بیفته، تهران یا اصفهان. ممکنه این میزبانی یک بستری رو مهیا کنه که حاکمیت در واقع ایران به خاطر وضعیت اضطراری که این میزبانی وجود میاره نوعی از انعطاف رو در استفاده از فضا از خودش نشون بده. یعنی اگر قرار باشه به خاطر فشارهای مدنی حاکمیت ایران تصمیم بگیره که نوع استفاده از فضا رو آزادتر بگذاره و پذیرای گروه‌های مختلفی از جامعه در فضاهای شهری باشه، ممکنه که استفاده از این ابررویدادها رو دستاویزی برای خودش قرار بده. این میتونه نکته مثبتش باشه و در واقع اون بخشی از جامعه که همراهش هستند رو قانع کنه که ما فعلا چاره ای نداریم برای برگزاری بازی ها، ممکنه که نیاز باشه که فضا رو بازتر کنیم و بعد این میراثی در بلند مدت از خودش به جا بگذاره که این بمونه و گروه های مختلف اجتماعی
بتونن از فضاهای شهری استفاده کنن. این تنها کورسوی امیدیه که من الان دارم که یک رویداد ورزشی در مقیاس کوچک بتواند آورده حداقل فرهنگی اجتماعی رو برای مردم ایران داشته باشن. اما از سایر جنبه‌ها که گفتم ابدا. یعنی ما الان طرح جامعه شهر تهران دیگه تقریبا داره میشه 20 سال 2-3 سال که از تصویب گذشته و باید بازنگری جدی بشه و تا وقتی در این بازنگری جایی برای میزبانی برای در واقع اون به عنوان یک حلقه‌ای برای تحقق طرح‌های توسعه‌مون دیده نشه براش، ما نمیتونیم میزبانی رو داشته باشیم و بیشتر یک ضربه مهلک و کاری هست برای کشور تا کمک کننده باشه، مگر در همون مقیاس کوچکش و با امید باز شدن و تسخیر فضاهای شهری از طرف همه گروه‌های اجتماعی.